بهار معنویت. من به شما جوان‌ها عرض میکنم از ماه رجب استفاده کنید، بهره ببرید. بعد از ماه رجب هم ماه شعبانه، بعد ماه رمضانه. شماها هم مظهر بهار انسانیتید، چون در بهار عمر قرار دارید. از این بهار معنویت هر چی میتونید استفاده کنید. گفتن که یه خبر خوشی برات داریم. 9 ساله که چشم به راه این دیداریم. ما حدوداً 19 ساعت تو راه بودیم. ما 4 ساعت و 5 ساعت. حدود 2 ساعت تو راه بودیم. 15 ساعت. خستگی نداره. اصلا دارم به این آرزوم میرسم. حسی که دارم واقعا باورم نمیشه هنوز. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خودتان را بسازید. تو هر جامعه ای مشکل هستش، نه تنها تو جامعه ما. خب قطعاً هست. هر کشوری مشکلات خودشو داره. اینها میسر نمیشه مگر اینکه اول خودمون رو درست کنیم. این مشکلات رو جوانان مملکتن که میتونن حل کنن. خودتان را بسازید، همشاگردی هایتان را هم بسازید. باید این اتحاده باشه، به خصوص دانش آموزان. بله. من اگر بگن فردا مثلا میخوای بری سر یه کاری، دوست دارم که در آینده ما ترجیح میدیم که یه طلبه و متخصص علوم دینی باشیم. مرزبان نمیدونم هر شغلی. از ما خواستن که نقشی که در آینده خواهیم داشت رو با معرفت و بصیرت و چشمهای باز دنبال کرده و راه شهدا رو ادامه بدیم. اینها میسر نمیشه مگر اینکه اول خودمون رو درست کنیم. در واقع راهی برای زندگی ما ترسیم کردن. از نظر من مهمترین نقش میتونه همونطور که پیامبر مسئولیت خانه‌داری رو و تربیت فرزندان رو به حضرت زهرا سپرد، نقش مادری. هر نقشی که بدونم تاثیر داره واسه جامعه. از پایین ترین شغل طبقه اجتماعی گرفته تا بالاترین، باید ظرفیت انسان ها و توانایی هاشون رو در نظر گرفت. خودتان را بسازید. همشاگردی هایتان را هم بسازید. خودتان را برای کشیدن بار سنگین مسئولیت این مملکت و این انقلاب در آینده آماده آماده